سالروز تولد ستاره هاشمی در روز عید و تحفه مهراج وفا برای این هنرمند جوان. رابطه باور نکردنی ستاره هاشمی با مهراج وفا چی بوده است؟ ستاره هاشمی در کدام کشور زندگی می کند؟ مصروف چی کار باری است؟ و مهراج وفا در کدام کشور است؟ من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت، پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام و سلامتی ایام و کامتان باد. شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب کانال دنیا اینفو. برای دوست شدن با این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا از ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو هم آگاه شوید. ستاره هاشمی هنرمند خوش صدا، خوشنام و مشهور افغانستان است که این روزها نامش در میان هنرمندان جوان و تازه کار کشور گل کرده است. ستاره هاشمی تابعیت کشور کانادا را دارد و در کانادا زندگی می کند. قبل از آن که هنرمند شود آهنگ‌های احمد ظاهر را در صفحه تیک تاکش زمزمه می کرد و حمایت و تشویق فراوان می شد. ستاره هاشمی به کشور تاجیکستان برگشت و در آنجا با هنرمندان افغان بالخصوص مهراج وفا آهنگ‌های دوگانه سرود که به یک بارگی نامش گل کرد و شهرت و محبوبیت خاص خودش را پیدا کرد. اکنون آهنگ‌های ستاره هاشمی در صفحات مجازی بالخصوص یوتیوب بازدید بیش از 100,000 را از آن خود کرده است. روز اول عید سعید فطر ستاره هاشمی سالروز تولدش را جشن گرفت و مهراج وفا پیشنهاد اجرای آهنگ دوگانه جدید را به مناسبت تحفه سالروز تولد این هنرمند برایش داده است. ستاره هاشمی با کمال میل سرودن آهنگ دوگانه با مهراج وفا را پذیرفته است. مهراج وفا در کشور ایران زندگی می کند، ازدواج کرده است و شایعات که مهراج وفا با ستاره هاشمی رابطه عاشقانه داشته است کاملا دروغ بوده است. من آرزوی موفقیت، سعادت و خوشبختی برای این جوان از بارگاه عزت لایزال تمنا دارم و سالروز تولد ستاره هاشمی را از صمیم قلب تبریک گفته. همراهان و دوستان خوبم، شما هم نظریات نیکتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با علاقه‌مندان و طرفداران ستاره هاشمی به اشتراک بگذارید. اگر تا هنوز عضو کانال دنیا اینفو نشدید پس برای عضویت با این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید. صحت و سلامتی برای شما نازنینان از بارگاه عزت لایزال تمنا دارم. تا درود دیگر امیدتان را به الله منان سپرده. موفق و کامگار باشید.